با سلام، با آشپزی با آدریان خوش اومدین. امروز میخوایم با هم نون سیمید درست کنیم. سیمید یه نون ترکیه. بهتون امروز آموزش میدم که به چه راحتی میتونید تو خونتون این نون خوشمزه رو درست کنید. مواد اولیه: آرد 4 پیمانه، شیر ولرم 1/2 پیمانه، شیره انگور، آب، روغن مایع از هر کدوم 1/4 پیمانه، نمک نصف قاشق چایخوری، خمیر مایع 3 قاشق چایخوری، عسل 1 قاشق غذاخوری، شکر 1 قاشق چایخوری، کنجد برای تزیین مقداری. 1/4 پیمانه آب ولرمی که داشتیم رو داخل کاسه میریزیم و خمیر مایع رو بهش اضافه میکنیم و همینطور مقدار شکری که داشتیم. مواد رو مخلوط میکنیم و اجازه میدیم خمیر مایع به مدت 5 دقیقه استراحت کنه. حالا توی ظرف خشک آرد و نمک رو الک میکنیم و وسط خمیر رو گود میکنیم و خمیر مایعمون که به عمل اومده رو اضافه آرد میکنیم و شیر رو هم همینطور، آب، روغن مایع و همینطور عسلی که داشتیم. همه مواد رو مخلوط میکنیم تا خمیرمون جمع شه. بعد از اینکه خمیر جمع شد حدود 10 دقیقه تا 1 رو باید خمیر رو ورز بدیم. بافت این خمیر کمی سفته. خمیر رو به شکل چونه در بیارین و ته ظرفتون رو چرب کنید. روی ظرف رو میپوشونیم. به مدت 2 ساعت تو محیط آشپزخونه این خمیر باید استراحت کنه. بعد از این زمان ادامه کار رو با هم میبینیم. بعد از زمان 2 ساعت خمیر رو انتقال میدیم به سطحی که آرد پاشی کردیم و خمیر رو به 8 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. هر قسمت رو به شکل چونه در میاریم و دوباره میذاریم نیم ساعت خمیرامون استراحت کنه. سینی فرو کاغذ روغنی پهن میکنیم و هر کدوم از چونه ها رو به شکل یه نوار باریک در میاریم. خمیر رو به شکل یه نوار باریک در آوردم. یه طرف خمیر رو نگه دارین و طرف دیگر رو میپیچونیم به این صورتی که دارین میبینیم. و بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم و دو طرف خمیر رو به هم وصل میکنیم. همه خمیرها رو به همین صورتی که دیدین انجام میدیم و دوباره روی خمیر رو با یه پارچه‌ای میپوشونیم و به مدت نیم ساعت میذاریم خمیرامون استراحت کنه. بعد از این زمان ادامه رو با هم میبینیم. بعد از زمان نیم ساعت مقدار شیر انگوری که داشتیم رو با یه قاشق غذاخوری آب مخلوط میکنیم و به سطح نونامون میمالیم و کنجدی هم که داشتیم رو میریزیم روی نونامون. بعد از این کار نونا رو میذاریم داخل فر با درجه حرارت 180 درجه سانتیگراد به مدت 15 تا 20 دقیقه. از اینکه نونا آماده شد ادامه کار رو با هم میبینیم. سیمیتای ما حاضر شد. دیدین که چقدر راحت میتونین تو خونتون این نون خوشمزه رو درست کنید. موقعی که خمیرا رو داخل فر میذارین یه ظرف آب هم توی فر قرار بدین. این کار باعث نرمی نونامون میشه. ویدیوهای آموزشیم رو برای دوستاتون و کانال هایی که توش عضو هستین به اشتراک بذارید. و اگه تا به حال عضو کانال های رسمی من نشدین پایین همین ویدیو آدرسش رو براتون گذاشتم. حتما عضو بشین و برای دوستاتونم به اشتراک بذارید. مرسی که تا به اینجا بیننده برنامه‌ام بودین. تا یه برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.